حقیقی. خداوند متعال لطف کردن که بازم توانستم با راهنمایی های اساتید راهنما و مشاور این رساله را به پای تکمیل برسانم. همچنین واقعا در این مدت اساتید محترم من اون لطف آقای امام زمان حفظه اهل بیت هست و یک لطف در حق بنده کرد. یک تشکر ویژه از مادر خود و همسر خود که در این مدت خیلی به من کمک کردن. خصوصا مادرم هر وقت یک مشکل علمی پیش می آمد یا مشکل اداری، بهشون بیچاره همینجا همراه منه میرفتن حرم مطهر پیاده، الان که خودش دیابت هم داره، میرفتن و دعا میکرد خدا شاید بعد از 5 دقیقه 6 دقیقه این مشکل حل بشه. شما موارد اساسی نداره ولی میتونید شما فقط مستند میکردید که این تحلیل اشتباه با درجه عالی و نمره 19 و 25 رساله شما ارزش شد میشد. شما که موفق میشید.